چجوری میتونم حرکات بالاتنه مانکن رو توی هر جهتی که میخوام طراحیش کنم؟ اگه این سوالیه که هنوز جوابشو پیدا نکردی، پس تا آخر این ویدیو با من همراه باش تا روش درست حرکت دادن بالاتنه رو خیلی اصولی بتونی یاد بگیری. سلام دوستان، من پگاه هستم. به یه ویدیو آموزشی دیگه از کانال پگاه دیزاین خوش اومدین. بدون اینکه خیلی معطلتون کنم، یه راست بریم سراغ درسمون. خب دوستان، برای اینکه بتونیم حرکات بالاتنه رو رسم کنیم، به یه سری نکات مهم و لوازمی احتیاج پیدا میکنیم که به راحتی و از هر جایی میتونیم تهیه‌شون کنیم. اول از ابزار شروع میکنیم. اولین ابزار مداده که از هر جایی میشه تهیه‌اش کرد و به جای اتود از مداد معمولی هم میشه استفاده کرد. ابزار دومی پاک کنه که هم از مدل خمیری هم معمولی میتونین استفاده کنین. و آخرین ابزاری که قرار ازش استفاده کنیم یه خطکش 30 سانتی متریه. اولین کاری که باید انجام بدیم اینه که وسط کاغذ یه خط صاف بکشیم. اندازه این خط دست خودمونه که چقدر باشه. من اینجا خط رو 16 سانتی متر در نظر گرفتم چون فقط قسمت بالاتنه مانکن رو میخوام رسم کنم و با پایین تنه کاری ندارم. شما اگه دوست داشتین بخش پایین تنه رو هم میتونین به کارتون اضافه کنین. بعد از اینکه این خط رو رسم کردیم، اونو به 4 قسمت مساوی تقسیم میکنیم. اگه یه مانکن کامل رو در نظر گرفتین، پس باید خطتون رو به 8 قسمت تقسیم کنین، ولی در کل ما به 4 قسمت اولی نیاز داریم که همون قسمت بالاتنه رو تشکیل میده. طول خط من 16 سانتی متره، پس هر قسمت برابر با 4 سانتی متر میشه که علامتشون میزنم. اگه شما برای خطتون اندازه متفاوتی انتخاب کردین، پس اندازه هر قسمت هم متفاوت از اندازه میشه که من علامت زدم. پس دقت کنین که اشتباه نشه. حالا این تقسیم بندی که انجام دادیم چی رو میخواد به ما نشون بده؟ بخش اول قسمت سر، بخش دوم قسمت گردن و بالای کمر، بخش سوم قسمت کمر و بخش چهارم قسمت باسن رو به ما نشون میده. دومین مرحله اینه که محل دقیق کمر و باسن رو پیدا کنیم. من اینجا برای زیبایی بیشتر کمر رو کمی بالاتر از خط در نظر گرفتم، ولی شما میتونید بخش سوم رو به عنوان خط کمر انتخاب کنید. حالا این نقاط رو به صورت خطوط افقی رسم میکنیم. بعد از اینکه این خطوط رو کشیدیم، اندازه کمر و باسن رو روی این خطوط علامت میزنیم. اگه با نحوه رسم مانکن پایه یا تناسبات درست اون آشنایی ندارین، اینجا یه ویدیو بهتون پیشنهاد میکنم که در مورد رسم بالاتنه مانکنه که لینکش رو هم داخل دیسکریپشن قرار دارم. برین تو دیسکریپشن روی لینک بزنین و این ویدیو رو تماشا کنین. پس میایم و محل قرارگیری کمر و باسن رو علامت میزنیم. اینجا کمر من 4 سانتی متر به دست اومد و اندازه باسنم 6 سانتی متره. البته من اینجا باسن رو کمی پهن‌تر از کمر در نظر گرفتم. در حالت معمولی باسن کمی کوچیک‌تره. نکته مهمی که باید بدونین اینه که تمام حرکات بالاتنه از قسمت وسط کمر انجام میشه. پس میایم و وسط کمر رو با یه نقطه پررنگش میکنیم. حالا بخش باسن ما مشخص شد که قرار ثابت و بی حرکت بمونه. قسمتی که قرار حرکتش بدیم بخش بالای سر تا خط کمره. کاری که باید انجام بدیم اینه که اندازه این خط، یعنی از بالای خط که همون بالای سر میشه تا خط کمر رو اندازه بزنیم. حالا از وسط کمر با استفاده از این اندازه که به دست آوردیم یه خط قوسدار میکشیم. حالا روی این خط قوسدار جهت حرکت بالاتنه رو علامت میزنیم. میتونین هر جایی از این خط قوسدار که دوست داشتین یه نقطه انتخاب کنین. من نقطه مورد نظرم رو اینجا علامت میزنم. توی مرحله بعدی این نقطه رو به نقطه وسط کمر با یه خط صاف وصل میکنیم.
این خط نشون میده که بالاتنه مانکن من به سمت چپ متمایل شده. حالا تمام تقسیم بندی هایی که روی خط اولمون انجام دادیم و روی خط جدیدم رسم میکنیم. به این صورت. حالا خط قبلی رو پاک میکنیم، ولی من اینجا به صورت نقطه چین نشونش میدم. حالا روی این خط جدیدمون بخشای اصلی بالاتنه رو میکشیم. اول سر مانکن رو کامل میکشیم، بعد بخش گردن و محل شونه ها رو. حالا میخوایم کمر جدیدمون رو رسم کنیم. برای رسم کمر میایم از دو طرف نقاط سرشونه به اندازه خط سرشونه تا کمر علامت میزنیم. این خط تقریبا برای من 5.7 سانتی متر به دست اومد. بعد از اینکه این نقاط رو به دست آوردیم، اونا رو با یه خط صاف به هم وصل میکنیم. به این صورت کمر جدیدمون شکل میگیره. حالا هر اندازه‌ای که برای کمر روی خط قبلی در نظر گرفتیم، روی خط جدید هم به همون صورت رسمش میکنیم. اندازه کمر من برابر با 4 سانتی متر بود. پس میام و این اندازه رو روی خط جدید هم علامتش میزنم. حالا که کمر جدید رو به دست آوردیم، اونو به سرشونه وصلش میکنیم. توی مرحله بعدی میتونیم به اسکلت مانکنمون فرم بدیم تا حرکتش رو قشنگتر بتونیم نمایش بدیم. کمر اصلی مانکن اینجا قرار میگیره. حالا خطوط اضافی رو پاک میکنیم تا فرم کلی مانکن پیدا بشه. با استفاده از این روش به آسونی و با اصول درست میتونیم توی هر جهتی که میخوایم حرکت بالاتنه رو، یعنی از قسمت بالای سر تا کمر رو رسم کنیم. و در سمت چپ تصویرم میتونیم شکل نهایی نحوه حرکات بالاتنه از قسمت کمر رو ببینیم که به چه صورتی انجام شده. خب دوستان، به پایان یه ویدیو آموزشی دیگه رسیدیم. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین و یه مطلب جدیدی در مورد طراحی لباس آموخته باشین. اگه دوستان که ویدیوهای بیشتری از کانال وگا دیزاین تماشا کنین، فقط کافیه که دکمه سابسکرایب و اون زنگوله کنارش رو بزنید تا از اومدن ویدیوهای بعدی مطلع بشین. دوستان منتظر ویدیوهای بعدی باشین. خیلی خیلی دوستتون دارم. تا ویدیو آموزش‌های بعدی، فعلا.